تو این سوال میگه اگر یک جعبه رو با این 4 تا تکه چوب ساخته باشیم به این شکلی که مشخص هست به هم وصلش کرده باشیم با این ابعادی که توی شکل هست، اگر این تیر ساخته شده از این چوب ها با نیروی عمودی 3.5 کیلونیوتن تحت بارگذاری باشه، تنش برشی متوسط رو توی مقطع A و توی مقطع B که چسب خوردن محاسبه کنیم. خب توی مقطع A اینجا میدونیم که اگر بارگذاری به شکل عمودی رو به پایین باشه، از نقطه وسط ضلع آبی جریان تنش شروع میشه. پس نقطه وسط ضلع آبی 0 هست تنشش، و من اگر بخوام تنش رو توی آ حساب کنم، توی محل چسب در آ حساب کنم، میتونم برشی به این شکل بزنم. به این شکل از نقطه 0 میگذره و از نقطه آ هم میگذره. پس من این قسمت رو جدا میکنم و تنش رو برای این قسمت حساب میکنم. قبل از اینکه تنش رو حساب کنیم، من مومان اینرسی رو برای این شکل حساب کنم، بخاطر اینکه مومان اینرسی رو توی رابطه تاو برابر با وی کیو تقسیم بر آی داریم و من مومان اینرسی رو ابتدا حساب کنم که آی رو فقط جایگذاری کنیم. خب آی رو حساب میکنم. آی برای این شکل حول این محور لازمه حساب کنیم. خب یک مستطیل کامل دارم و یک مستطیل که از داخلش در اومده. خب پس آی رو اگر حساب کنیم میشه 1/12. مستطیل بزرگ عرض کلش میشه 120. 1/12 120 ضرب در ارتفاعش هم میشود 180 به اضافه 20 میشه 200 ضرب در 200 به توان 3. 1/12 بی هاش 3 به اصطلاح منهای مستطیل داخلی. منهای 1/12 مستطیل داخلی عرضش 80 هست و ارتفاعش هم 160 ارتفاعش هم میشه 180 منهای 20 ضخامت این چوب ها. پس ارتفاعش هم هست 160 به توان 3. کل این رو ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر. مومان اینرسی میشه تقریبا 5.3 ضرب در 10 به توان منهای 5 متر به توان 4. این مومان اینرسی. حالا بریم تنش رو حساب کنیم برای مقطع آ. تاو در نقطه آ میشه وی نیرو چقدره؟ 3.5 کیلونیوتن. 3.5 کیلونیوتن این وی. ضرب در کیو خودش هست آ ضرب در وای بار. خب آ مساحت این قسمت کوچولو رو باید حساب کنیم. عرض این جعبه از داخلیش 80 هست، نصفش میشه 40 تا. پس میشه 40 ضرب در ضخامتش هم ارتفاع اینجا 20 هست. 40 ضرب در 20 ضرب در وای بار. فاصله مرکز سطح این قسمتی که انتخاب کردیم تا وسط یا مرکز سطح کلی، اگر که این قسمت باشه 180 تا، نصفش میشه اینجا این قسمت میشه 160 دوم، یعنی 80 تا بالا 80 تا پایین، و این قسمت هم 20 میلیمتر که وسطش میشه 10 میلیمتر. 10 و 80 میشه 90 تا. پس یک مرتبه دیگه مرور کنیم که اشتباه نکرده باشیم. من ارتفاع این وسط رو میخوام تا پایین تا وسط کل جسم. کل این قسمت چقدر هست؟ اگر که ارتفاع کل جعبه باشه 200 تا، پس این قسمت میشود 100 تا، و اگر که اینجا باشه 20 میلیمتر نصفش میشه 10 میلیمتر. پس 100 منهای 10 میشه 90 تا. از یه روش دیگه هم به 90 رسیدیم. پس میشه 90 تا ضرب در 10 به توان منهای 9. 90 مقدار وای بار بود. ضرب در 10 به توان منهای 9 برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 3. تقسیم بر آی. مومان اینرسی رو داریم 5.3 ضرب در 10 به توان منهای 5. ضخامت بریده شده هم که تی هست، مقدار تی رو هم داریم 20 میلیمتر. 20 میلیمتر یا 20 ضرب در 10 به توان منهای 3. خب اگر این مقدار رو حساب کنیم برای نقطه آ، مقدار تنش میشه 237 کیلو
پاسکال. این مقدار تنش توی مقطع A هست. حالا بریم سراغ مقدار تنش توی مقطع B. تau B چقدر است؟ برای تau B من برش رو به این شکل میزنم. تau B به این شکل به راحتی میشه برشش زد که تنش رو توی قسمت مقطع B به دست بیاریم. خب میشه نیرو V کیوب IT نیرو 3.5 ضرب در 10 به توان 3 Q میشه A ضرب در Y بار. مساحت این قسمت چقدر هست؟ مساحت این قسمت هست 120 ضرب در ضخامتش هم 20 هست ضرب در Y بار فاصله مرکز سطحش تا مرکز سطح جسم که خب همون 90 میلیمتر هست. 90 ضرب در 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی رو داریم 5 و 3 دهم ضرب در 10 به توان منهای 5 و ضخامت 2 تا 20 میلیمتر یعنی 40 میلیمتر ضخامت داریم. 40 ضرب در 10 به توان منهای 3. خب تنش رو اگر حساب بکنیم برای مقطع B میشه 358 کیلو پاسکال تنش توی مقطع B.